Hello, ladies. How are you? I hope you started a great day. Today, I want to teach you how to make a kume. ما ایرانی حالتون چطور؟ امیدوارم که هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. امروز میخوام که ادامه کار رشیدوزی روی این پارچه که قرار باشه کیف خوشگل درست کنیم و بهتون بگم. امروز قرار بهتون کومه یاد بدم، هرچند توی فیلم هایی که قبلا گذاشتم کومه رو بهتون آموزش دادم، ولی میخوام که دوباره تکرار بشه و در نهایت امروز دیگه تمامش کنیم کومه و اینکه چطور یه گل رو درست کنیم. شروع کنیم. اوکی. You should make a knot first and after that go down, bring it up. میرید پایین، یه دونه زنجیره میایید بالا، go up، دوباره میایید پایین، یه شکل مثل مثلث درست میکنید، دوباره اومدید پایین، بعد میرید سمت چپ، ولی من چون دارم از دوربین جلو استفاده میکنم شما احتمالا سمت راست میبینید، ولی مثل در جهت عقربه های ساعت شما باید دور این نقطه بچرخید تا این گرد بشه. After coming down you should go left and again up and right. You see? Again you can come down. At the end you should have a circle. باید یه شکل دایره‌ای درست کنید. و دور دایره هم یه سایه بزنید. You should make that like this one, this red, and after that you should make a shadow for it. Okay. It's just chain. You should go around of this circle. دور این دایره خانم همینجوری میچرخید تا دایره بچسبه به این ساقه سبز. اوکی. البته اندازه یه دور جا میذارید برای اون سایه سفیدش یا هر رنگی که میخواین استفاده کنید. This is the last time. And we can finish it here. Just remains shadow. Okay, that's enough. خب تا همینجا کافیه.
از پایین قلاب رو میارید بالا، این نخ رو میگیرید و میکشیدش پایین. یه گره میزنید، make a knot here and finish it. A few times. After that you can start for this flower from here. Don't cut the silk. نیاز نیست نخو ببرید، اگه فاصله کمه از همونجا به اینجا بیایید و دور این گل و گل برگاش رو درست میکنیم. You can make this flower. Okay. You can make this flower like this 2 times. You should do that. After that we have to have a shadow for it. It can be white like this shadow. خانمای عزیز 2 بار این گل و گلبرگ و روش نارنجی رو میزنیم یا هر رنگی که دوست داشتید. بعدش هم سایه سفید یا هر رنگ دیگه که دوست داشتید میتونید براش استفاده کنید و به این ترتیب این کاری که ما روی این کیف در واقع قرار بود این طرح‌ها انجام بدیم این تموم میشه. اوکی. و بعدش دیگه میریم برای دوخت کیف. امیدوارم که بتونید برای خودتون یک کیف خوشگل درست کنید، حالش رو ببرید. Ladies, after finishing this part, just the flower, we can start to make this bag and use it as well. Have a good day. Goodbye. See you soon.